پروژه ما نیاز به منابع داره. افرادی که توی پروژه کار بکنن، تجهیزات، مواد، مسافرت به خارج از محل پروژه و چیزهای مثل این. نرم افزار مایکروسافت پروژکت چندین نوع منبع داره که میتونه کلیه منابعی که در دنیای واقعی استفاده میشن رو در خودش مدل بکنه. بعد از اینکه وظایف رو تعریف کردیم، ما آغاز میکنیم شناسایی منابعی که توی پروژمون استفاده میکنیم. بعد از تعریف منابع تعیین میکنیم که هر کدوم چقدر هزینه دارن و چقدر در دسترس ما هستن. بعد از اون منابع رو به وظایف تخصیص میدیم و میتونیم زمانبندی خودمون رو بهبود بدیم و هزینه کل پروژه رو محاسبه بکنیم. در امتداد اون میتونیم اضافه بارهای منابع مشخص بکنیم، پیشرفت رو ترک یا ردگیری بکنیم و در نهایت اطلاعاتی رو در مورد عملکرد پروژه خودمون داشته باشیم. برای تعریف منابع شما باید به سربرگ ویو و قسمت ریسورس شیت برید. در اینجا کلیه منابعی که در پروژه خودتون ازش استفاده خواهید کرد رو تعریف می‌کنید. ما 3 نوع منبع در نرم افزار مایکروسافت پروژکت داریم: منابع ورک یا کاری، منابع متریال یا مواد مصرفی و منابع کاست یا منابع هزینه‌ای. منابع کاری اون چیزی که اغلب ازش استفاده میشه و در بعد از اون موارد مصرفی یا هزینه‌ای چیزهایی هستن که بیشتر در پروژمون ازشون استفاده خواهیم کرد. چیزی که در مورد منابع کاری بسیار اهمیت داره بحث زمان هست. افراد و تجهیزاتی که شما در پروژهتون استفاده می‌کنید در زمان مشخصی در اختیارتون هستن و یا ساعت مشخصی در روز رو میتونن کار بکنن و به صورت فول تایم در کل زمان در اختیار شما نیستن. برای مثال نگاه بکنید مدیر انفرماتیک به عنوان یک منبع کاری که تنها 25% زمان کاری خودش رو در اختیار پروژه شما هست و ممکنه بقیه ساعت‌های کاریش رو به کارهای عمومی که توی سازمان داره اختصاص بده. همینطور برای هر منبع ما یک تقویم جداگانه میتونیم تعریف بکنیم که در اون ساعت‌های کاری، روزهای کاری و حتی تعطیلات خاص اون منبع میتونه تعریف بشه. این کار رو ما در ستون بیس کلندر تعریف می‌کنیم. دسترس پذیری منابع یا اویلیبیلیتی چیزی است که بر زمانبندی پروژه ما تاثیر میذاره. مدت زمانی که یک فرد یا یک نقش خاص در اختیار پروژه ما هست در ستون ماکس یونیت تعریف میشه. برای مثال مدیر دفتر 100% زمان خودش رو در پروژه ما میتونه تخصیص بده. همونطور که میبینید در ستون ریسورس نیم ما نام نقش‌های عمومی و عناوین عمومی رو داریم که در پروژه ما میتونن کار بکنن و ما افراد خاصی رو به اسم خاصی مشخص نکردیم. در اینجا در ابتدای پروژه ما میایم عناوین کلی کاری رو که برای پروژه ما مورد استفاده هستن رو وارد میکنیم و کارها بهشون تخصیص میدیم. بعد از اون وقتی اسم افراد خاص به دست ما رسید ما میتونیم این عناوین عمومی رو با اون اسمهای خاص جایگزین کنیم. هزینه افراد و منابع کاری به صورت کلی به زمان وابسته است. برای مثال شما برای یک مکانیک ساعتی X تومان تخصیص میدین یا برای کرایه یه جرثقیل Y ریال توی روز باید پرداخت بکنید. این مبلغ در ستون استاندارد ریت تعریف میشه. برای مثال باربر در هر ساعت 50,000 ریال برای ما توی پروژه هزینه ایجاد میکنه. نوع بعدی منبعی که ما ازش استفاده میکنیم متریال یا مواد مصرفی هستش. چیزی که در اینجا مهمه برای ما زمان نیست بلکه مقادیر هستن. هزینه مواد مصرفی هست که روی هزینه پروژه ما تأثیر میذاره. واحد مصرف یک متریال یا ماده مصرفی در ستون متریال لیبل تعریف میشه. برای مثال منبع مصرفی بروشور رو نگاه بکنید. واحد اون عدد هست و هزینه‌ای که برای هر واحد اون یعنی هر عدد بروشور برای ما داره 3000 ریال هست. تنها زمانی منابع مصرفی میتونن بر زمانبندی ما تاثیر بذارن که ما منتظر باشیم که این مواد به پروژه ما برسن. منبع سومی که ازش استفاده می‌کنیم منبع هزینه‌ای هست. منبع هزینه‌ای به شکل ویژه برای هزینه‌های اضافه و غیر مرتبط به اون دو منبع یعنی منابع کاری و مصرفی تعریف میشه. هزینه‌هایی مثل آب و برق، هزینه استفاده از تلفن، مسافرت، همه اینها مثال‌هایی هستن از هزینه‌های خاصی که ما بهشون میگیم منبع هزینه‌ای. به این روش شما میتونید ردیابی بکنید که روی چه مدل از هزینه‌هایی، توی چه دسته‌هایی از هزینه‌ها توی کل پروژهتون هزینه کردید. برای مثال نگاه بکنیم ما در قسمت سکونت میتونیم مشخص بکنیم که در کل پروژهمون چقدر برای اقامت توی هتل‌ها، برای مسافرت‌های خارج از فضای پروژه هزینه کردیم. یا برای مثال در صورتی که شما هزینه سفر هوایی و سفر زمینی رو از هم جدا بکنید، میتونید در پایان پروژه مشخص بکنید که چه مقدار روی هر کدوم از این دسته‌های سفر هزینه شده. روش استفاده از منابع هزینه نسبت به دو تا منبع کاملا متفاوت است. همونطور که می‌بینیم ما برای اینها مبلغی رو در نظر نمی‌گیریم چه در ساعت چه به صورت کلی. بلکه این منابع رو به وظایف تخصیص میدیم و مبلغی که برای ما توی اون وظیفه ایجاد میکنه در مقابلش وارد میکنیم که این رو در ویدیوهای آتی با هم مرور خواهیم کرد. پس در نهایت منابع کاری منابعی هستن که در مقاطع زمانی مختلف ما ازشون میتونیم توی پروژمون استفاده بکنیم
چیزهایی مثل افراد و تجهیزات. منابع مصرفی تدارکات و اقلام قابل مصرف پروژه ما هستن که در تکمیل پروژه مصرف میشن و به اتمام میرسن. و در نهایت نوع سوم منابع هزینه‌ای که موارد هزینه خاص هستن، چیزهایی مثل مسافرت که شما میتونید از بین این سه منبع هر چیزی که و هر منبعی که توی پروژهتون استفاده میکنید رو انتخاب بکنید.